This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian, آموزش زبان فارسی. تمرین 112. خواندن. پیامبر گرامی اسلام با کودکان مهربان بود. حضرت محمد درود خدا بر او باد به کودکان بسیار علاقه داشت و با آنها به احترام رفتار می‌کرد. حتی پیش از آن که کودکان به پیامبر سلام کنند، او به آنها سلام می‌کرد. همیشه درباره بچه‌ها به مسلمان‌ها سفارش می‌کرد و می‌فرمود کودکان را گرامی بدارید و با آنها مهربان باشید. کسی که به کودکان مهربانی نکند مسلمان نیست. یکی از اصحاب پیامبر میگوید روزی نماز را با حضرت محمد خواندم و با او به طرف خانه رفتم. عده‌ای از کودکان را دیدم که با شادی به استقبال آن حضرت آمدند. پیامبر آنها را نوازش کرد، با مهربانی دست بر سرشان کشید و با خنده و خوشرویی با آنها گفتگو کرد.